1/4 لیوان روغن میریزم. پیازها رو که به صورت ریز نگینی کردم بهش اضافه میکنم و تفتش میدم تا سبک بشه. اگر دوست دارید تمام ترفندها و نکات یک خورشت کرفس خوشمزه و لعابدار رو یاد بگیرید، تا آخر ویدیو با من همراه باشید. وقتی که پیازها به این حالت در اومد، ادویه ها رو بهش اضافه میکنم. ادویه هامون زردچوبه، فلفل سیاه و پودر سیر هست. ادویه ها رو با پیاز تفت میدم تا عطرشون خارج بشه. وقتی عطر ادویه ها خارج شد، گوشت رو بهش اضافه میکنم. من از گوشت ماهیچه گوسفند استفاده کردم چون که خورشت خوشمزه ترش میکنه. اما اگر از قسمت های دیگه گوشت گوسفند هم استفاده کنید هیچ اشکالی نداره. من چون گوشت با استخوان استفاده کردم، تکه هامو کمی بزرگتر گرفتم، اما شما میتونید تکه های گوشتتون رو کوچیک‌تر کنید. گوشت رو با پیاز حدود 3-4 دقیقه تفت میدم تا طعم پیاز و ادویجات رو به خودش بگیره. خب بعد از 3-4 دقیقه یک قاشق رب گوجه فرنگی اضافه میکنم. رب رو هم تفت میدم تا قرمز رنگ بشه و بوی خامش گرفته بشه. بعد از اون با بقیه مواد مخلوطش میکنم و 1 دقیقه با همه مواد تفتش میدم. خب آب رو اضافه میکنم به صورتی که تا روی گوشت رو بگیره. حتما از آب داغ استفاده کنید چون که آب سرد باعث میشه زمان پخت گوشت بیشتر بشه. دوستان خوب آشپزی اصیل، لایک و سابسکرایب های شما برای ما خیلی ارزشمنده. لطفاً ما رو حمایت کنید. ممنونم. حدود 100 گرم لوبیا چیتی که از قبل خیس کردم رو بهش اضافه میکنم. اگر تا الان خورشت کرفس رو بدون لوبیا میپختید، حتما یک بار با لوبیا امتحان کنید. میبینید که واقعا طعمش رو خیلی بهتر و خوشمزه تر میکنه. در قابلمه رو میبندم، شعله رو ملایم میکنم و حدود 2 ساعت بهش زمان میدیم تا گوشت ها بپزه. در این زمان کرفس ها رو سرخ میکنم. من از قبل برگ ها و ساقه های کرفس رو به صورت خیلی ریز خرد کردم و اونها رو نیم پز کردم. به این صورت که بدون روغن داخل ماهیتابه ریختم و حدود نیم ساعتی با شعله ملایم تفتشون دادم تا آبشون کاملا بخار شده. ساقه های کرفس رو به این دلیل خیلی ریز خرد کردم چون باعث میشه که خورش بهتر به همدیگه دست بده و لعاب بهتری داشته باشه. کرفس ها رو داخل ماهیتابه میریزم و نعنا و جعفری رو که از قبل باز من خرد و نیم پز کردم به کرفس ها اضافه میکنم. همه سبزیجات رو با هم دیگه حدود 10 تا 15 دقیقه با شعله خیلی کم تفت میدم تا رنگشون تیره تر بشه. میزان سرخ کردن سبزی ها کاملا سلیقه‌ایه. هرچی که بیشتر سرخ کنید خورشت خوشمزه تری دارید، هرچی که کمتر سرخ کنید خورشت سالم تری دارید. همونطور که میبینید کرفس ها رنگش تیره تر شده و الان آماده است. الان حدود 2 ساعت از زمان پخت گوشت گذشته و تقریبا پخته شده. کرفس ها را به آب گوشت اضافه میکنم. یک ترفند خیلی خوب که به کار میبرم، 1 لیوان لعاب برنج به خورش اضافه میکنم. این لعاب برنج هم طعم خورش رو خیلی عالی میکنه و هم باعث لعابدار شدن خورش میشه. اما حتما از لعاب برنج های بومی یا محلی استفاده کنید. میزان نمک رو در این مرحله اندازه میکنم. در قابلمه رو میبندم و حدود 45 دقیقه با شعله ملایم بهش زمان میدم تا خورش کاملا جا بیفته.
وقتی که خورش کاملا پخت 5 دقیقه قبل از سرو 3 قاشق غذاخوری لیمو ترش بهش اضافه میکنم. همونطور که میبینید خورش کاملا جا افتاده و لعابدار شده. عطر و طعمش هم که دیگه نگم براتون، خودتون بپزید و امتحانش کنید. بریم که سروش کنیم.